از حق بیچارگان و یتیمان دفاع کنید. پس دفاع شما از مظلومان، از کسایی که نیازمند هستن، برچسب سیاسی نداره. دفاع شما بر این نیستش که شما مخالف کلام خدا هستید. هرگز چنین نبوده. خدای ما تغییر نکرده. خدای عهد عتیق و عهد جدید یک خداست. فقط فیض خدا در عهد جدید شامل بشریت شد. از حق بیچارگان و یتیمان دفاع کنید و با محتاجان و درماندگان با انصاف رفتار کنید. آنان را از چنگ ظالمان برهانید. زمانی که من حقیقت رو میشناسم، حقیقت بر من آشکار شده، من از دل خدا با خبر هستم که خدا نه ظالم هست و نه ظالمان رو دوست داره. پس من نیز باید مانند خدا فکر کنم. شما احمق و نادان هستید. اینجا اشاره به عدم آگاهی هست، هرگز توهین نیست. عدم آگاهی من نسبت به حقیقت خدا و در جهالت به سر میبرید. بنابراین عدالت و انصاف در جهان از بین رفته هست. اون هدف اصلی خدا، اون حقیقت خدا نیست بر روی زمین. از این رو کلام خداوند میگه شیطان بر زمین داره سلطنت میکنه. فقط خدا بر قلب آنانی سلطنت میکنه که قلبشون رو به مسیح دادن، مطابق مکاشفه 3:20 متعلق به او شدن.